E. In pairs answer the questions. بعد از اینکه متن رو خوندید در قالب گروه‌های 2 نفره یا تنهایی خودتون به این سوالات پاسخ بدید. So please do this on your own, then check with me. Bad losers. بازنده های بد. The hardest lesson to learn in sports is how to lose with dignity. There are two expressions in sports. Good sport and bad sport. دو تا اصطلاح توی بازی ورزشی داریم به اسم good sport و bad sport. البته خارج از بازی‌های ورزشی هم کاربرد دارن، اما در مورد بازی ورزشی good sport به بازیکنی گفته میشه که bad loser نیست، که وقتی میبازه خوش اخلاق و مؤدبه، و bad sport به بازیکنی گفته میشه که طاقت باخت رو نداره و اگه ببازه بی‌ادبی و گستاخی میکنه یا خیلی عصبانی میشه. So, the hardest lesson to learn in sports is how to lose with dignity. سخت‌ترین درسی که در مورد ورزش باید یاد گرفت یا برای یاد گرفتن وجود داره اینه که چطور با عزت ببازیم. Dignity میشه عزت، شأن. Without blaming your defeat on the referees or refusing to shake hands with your opponent. بدون اینکه باختتون رو به گردن داورها بندازید یا اینکه از دست دادن به حریفتون خودداری کنید. ساختار جمله‌ای که اینجا می‌بینید to blame something on somebody هست. To blame something on somebody یعنی چیزی رو گردن کسی انداختن. تقصیر چیزی رو گردن کسی انداختن. I blame this situation on you. من تو رو مسئول این وضعیت میدونم. من تقصیر این مسئولیت رو به گردن تو میندازم. Referees جمع referee به معنای داوره. refuse به معنای خودداری کردن. To refuse to do something. Refusing to shake hands with your opponent. Opponent اینجا یعنی حریف. Here are some famous moments when losing was just too hard. در ادامه یک سری از لحظات خیلی معروف رو اینجا آوردیم که در اونها بازنده بازی ورزشی براش خیلی سخت بوده باختن. In 1981 at Wimbledon, a young John McEnroe was serving. در سال 1981 در بازی ویمبلدون We had Wimbledon before. It's a tennis tournament. ویمبلدون رو قبلا داشتید. در سال 1981 در ویمبلدون A young John McEnroe was serving. A young John McEnroe. Please look at this slide. You've learned before that you don't use articles with proper nouns like someone's name. But here's the exception. قبلا یاد گرفتید که با اسامی خاص مثل اسم افراد حروف تعریف نامشخص و مشخص به کار نمیره. اما یه سری استثناء وجود داره. در اینجا یه مورد رو میبینید. There are several occasions where you use indefinite articles with a proper noun. موارد مختلفی وجود دارن که همراه با اسامی خاص از حروف تعریف نامشخص استفاده میکنیم. One is when you don't know them. یه مورد زمانیه که شما اون شخص رو نمیشناسید. مثلا A Mike Brown is at the door. یه آقایی به اسم مایک براون اومده دم دره. یعنی من نمیشناسمش. برای همین میگم A Mike Brown is at the door. And one is when you're referring to different versions of the same person. و یه زمانی هم هست که شما دارید به ورژن های مختلف یک شخص یکسان اشاره میکنید. مثلا دارید عکسای آلبوم این شخص رو مرور میکنید. Here is a Mike Brown as a child. Here's another picture of Mike Brown as a teenager. این عکس مایک براونه وقتی بچه بود. اینم وقتی که نوجوان بود. Here is a Mike Brown as a child. در اینجا هم همینطوره. In 1981 at Wimbledon, a young John McEnroe یعنی که نویسنده این متن نمیشناسه این بازیکن رو. یه جای خونده گزارشی و این رو اینکلود کرده توی مقاله‌ای که درباره bad losers نوشته. یه آقایی به اسم جان مکنرو was serving. داشت سرویس میزد.
The umpire said that his serve was out, but McEnroe thought it was in. umpire به سرداور گفته میشه. referee به داور میگیم و umpire به سرداور. این رو با empire که با ای نوشته میشه. به جای یو اول این کلمه ای داره به معنای امپراتوری. اشتباه نگیرید. هرچند تلفظشون با هم تفاوت داره اما ما که نیتیو نیستیم شاید گوشمون با هم اشتباه بگیرتشون. empire به معنای امپراتوری با ا شروع میشه. ای کوتاه. empire. اما umpire به معنای سرداور با یک آی کوتاه با ا شروع نمیشه. umpire. پس سرداور گفت که سرویسش بیرون زده بود اما مکنرو خودش فکر میکرد که تو بوده. He became furious and shouted, "You cannot be serious." He منظورش مکنروه. Furious شد یعنی خیلی عصبانی شد و فریاد زد که جدی که نمیگی. You cannot be serious یعنی شوخیت گرفته دیگه لابد. At the umpire یعنی به سرداور اینو گفت. He also called the umpire an incompetent fool. همچنین علاوه بر اینکه بهش گفت شوخی میکنی جدی که نمیگی بهش گفت تو یه احمق بی‌لیاقتی. Incompetent یعنی بی‌لیاقت. Look at this slide. Umpire به سرداور میگیم و referee به داور. In the 2003 Track and Field World Championships, the 100-meter runner John Drummond was disqualified for a false start. در بازی دو میدانی قهرمانی جهان در سال 2003 جان دراموند که دونده 200 متر بود به خاطر شروع اشتباه دیسکوالیفای شد. دیسکوالیفای به معنای رد صلاحیت کردنه. اینجا مجهولش رو میبینید. was disqualified. مجهول رو یاد گرفتید. خیلی به این موارد دقت کنید. Drummond laid down on the track and began to cry. چه کار کرد؟ وقتی که داور بهش گفت که رد صلاحیت شدی چون شروعت اشتباه بوده دراز کشید روی همون لاین میدان دو میدانی و شروع کرد به گریه کردن. 2 hours later, his coach told journalists 2 ساعت بعد کوچ این آقا. کوچ یعنی مربی این آقا به خبرنگاران گفت He's still crying. هنوزم داره گریه میکنه. We're making him drink water because he's becoming dehydrated. داریم مجبورش میکنیم آب بخوره چون داره بدنش خشک میشه. Dehydrated یعنی خشک شدن در اثر از دست دادن آب. Hydrate برعکسشه یعنی آب رسونی کردن. Stay hydrated. اگه برید به جاهای گرم بهتون میگن stay hydrated یعنی سعی کنید هی آب بنوشید که آب برسونید به بدنتون. In the 1982 German Grand Prix توی بازی Grand Prix که یه بازی مسابقه اتومبیلرانی در آلمان هست در سال 1982 Nelson Piquet was winning the race. فردی به اسم نلسون پیکی در حال بردن این مسابقه بود. ریس اینجا مسابقه است. He was trying to pass Alessio Salazar, who was last in the race. یعنی داشت سعی میکرد با اتومبیلش از کنار الیسیو سالازار که آخرین فرد مسابقه بود رد بشه. But Salazar didn't let him go past him. اما سالازار اجازه نداد بهش که از کنارش عبور کنه. And Piquet crashed into Salazar. و پیکی با ماشینش بهش برخورد کرد. Crash into something برخورد کردن با چیزیه. Piquet jumped out of his car and started trying to hit and kick Salazar without much success. بعد چی شد؟ پیکی که داشت برنده می شد و این اتفاق افتاد jumped out of his car. از اتومبیلش پرید بیرون و شروع کرد به کتک زدن و لگد زدن به سالازار without much success که خیلی هم توش موفق نشد. South Korean soccer player Ah Young-kwon scored the goal that sent Italy out of the 2002 World Cup when they beat them 2-1. بازیکن اهل کره جنوبی به اسم آ یونگوان گلیو که باعث شد ایتالیا از جام جهانی 2002 خارج بشه زد. اون هم زمانی که اونها 2-1 زده بودن. But Young-kwon also played for the Italian soccer club Perugia. اما این
آقا یعنی یونگوان برای کلوپ فوتبال ایتالیایی که اسمش پروگیا بود هم بازی میکرد. After the match, بعد از این بازی فوتبال، the president of the club, رئیس اون کلوب، لوچیانو گاوچی، announced that اعلام کرد که the player's contract would not be renewed. قرارداد این بازیکن تمدید نمیشه. That gentleman will never set foot in Perugia again, گاوچی said. گاوچی گفت که این جنتلمن، این آقا، هرگز دیگه پاشو توی باشگاه پروگیا نمیذاره یا کلوب پروگیا نمیذاره. I have no intention of paying a salary to somebody who has ruined Italian soccer. Gauci later apologized. پس گاوچی چی گفت؟ گفت که من هیچ قصدی ندارم که I have no intention. قصدی ندارم که به بازیکنی، به کسی حقوق بدم که فوتبال ایتالیا رو تخریب کرد. ruin اینجا یعنی خراب کردن. گاوچی بعداً عذرخواهی کرد. apologized. But All Young-won left the club and never went back to an Italian club. اما آل یونگ-وان از این باشگاه بیرون رفت و هرگز وارد هیچ باشگاه ایتالیایی دیگه ای نشد. When England won the Rugby World Cup in 2003 by beating Australia in the last minute of the match, the Australian Prime Minister, John Howard, was so angry that in the medal ceremony he almost threw the medals at the England players. زمانی که انگلستان در بازی راگبی در جام جهانی 2003 استرالیا رو شکست داد در دقیقه آخر بازی، نخست وزیر استرالیا جان هاورد اونقدر عصبانی شد که توی مراسم اهدای مدال تقریبا میشه گفت که مدال ها رو به سمت بازیکن‌های انگلستان پرت کرد. His behavior was described by a journalist as being like an unhappy 5-year-old at a birthday party who starts throwing toys around. و یه خبرنگار در توصیف رفتار ایشون نوشت که مثل رفتار یه بچه 5 ساله ناراحت توی یک مهمونی جشن تولد که شروع میکنه به پرت کردن اسباب بازی ها. Adapted from a newspaper. Adapted رو قبلا داشتید. این مقاله از یه روزنامه ادپت شده. یعنی عین جملات روزنامه نیست. مقداری تغییر داده شده تا با سطح زبان شما جور در بیاد. Now let's answer the questions.